رفقا سلام. امروز قراره با هم دیگه یک سری از مشکلات و دغدغه‌هایی که شما دوستان عزیز در قسمت کامنت های ویدیوهایی که به اشتراک گذاشتی مطرح کردی در مورد فصل تابستون و مشکلاتی که در این فصل برای شما پیش اومده صحبت. دوست عزیزی پرسیدن چرا صبح که استارت میزنم اول بوی روغن سوخته میاد توی اتاق و تمام. خب نگفتن چه ماشینی هستش، اما بخوام به طور کلی توضیح بدم، معمولا این مورد به دلیل نشتی روغن از درب سوپاپ هستش و راه حلش بررسی درب سوپاپ و تعویض واشر درب سوپاپ هستش. چرا تابستون چه ربطی به فصل تابستون گرما داره؟ ببینید در زمان گرما موتور وقتی داغ‌تر میشه، البته بگم که تو فصل زمستان هم ممکنه این مشکل پیش بیاد، اما دلیل شایع‌ترینش که تو این فصل بیشتر این سوالات مطرح میشه اینه که روغن وقتی حرارت بالاتری پیدا میکنه، واشر درب سوپاپ هم حرارت بالاتری پیدا میکنه، باعث میشه که روونتر بشه روغن و اگر آب بندی درستی نداشته باشه در سوپاپ، یا به مرور زمان این آب بندی از بین رفته باشه، پیچ‌ها شل شده باشه یا فرسوده بشه اون واشر درب سوپاپ، روغن از درب سوپاپ نشت پیدا میکنه. دیگه از دوستان پرسن وقتی کولر روشنه یک دفعه آمپر میره بالا. ببین کولر فشار زیادی وارد میکنه، اگر فن کندانسور یا رادیاتور درست کار نکنه دما بالا میره. خب در بعضی مواقع ممکنه به دلیل خرابی سویچ 3 مرحله باشه که من راجع به این موضوع توضیح دادم و ویدیوش هم ضبط کردم و تو کانال گذاشتم. در بعضی مواقع دیگه هم ممکنه به دلیل عدم گردش صحیح آب باشه، یعنی فن کندانسور کار میکنه، فن رادیات کار میکنه، اما گردش آب صورت نمیگیره یا ممکنه از واتر پمپ خراب شده باشه که اون خب معمولا چرا در زمان کولر گرفتن خودش نشون میده؟ چون شما وقتی کولر میگیرید این فشاری که وارد موتور میشه باید با کارکرد در واقع فنها خنثی بشه و این دما پایین بیاد. از طرفی این عمل زمانی اثر بخش هستش که گردش آب درست باشه. پس پیشنهاد من اینه که اولا که با فنهای کندانسور و رادیات رو چک کنید، سیم کشین رو بررسی کنید. 2 سویچ 3 مرحله‌ای رو بررسی کنید. 3 گردش آب رو حتما چک کنید. یکی از دلایل دیگه هم که به صورت غیر مستقیم باعث بالا رفتن دمای آب در زمان کولر گرفتن میشه، اونم فشار گاز کولر هست. وقتی فشار گاز کولر پایین باشه باعث میشه که کمپرسور کولر دائم کلاج کنه، یعنی قطع و وصل مکرر انجام بده که این باعث میشه فشار زیادی به موتور وارد بشه، قسمت‌های دینام، باتری و حتی خود گشتاور موتور رو تحت تاثیر قرار بده که باعث در واقع بالا رفتن دمای آب هم ممکنه. سوال دیگه که پرسیده شده اینه که ماشینم وقتی کولر میگیرم بوی کپک میده. ببینید داخل اواپراتور آب جمع شده و کپک زده، این باعث شده که زمان کولر گرفتن بوی ناخوشایندی به گوش شما برسه. راه حلش هم اینه که اسپری ضد عفونی کننده استفاده کنید یا سیستم تهویه کولر رو حتما سرویس و شستشو بدید. این هم یه وقتهای جوش میاره ولی بعضی وقتها هم نه. چرا؟ ببینید این نوسانات ممکنه به دلیل خرابی ترموستات یا حتی فشنگی آب باشه. زمانی که ترموستات نیمه جام باشه یا دچار مشکل شده باشه در بعضی مواقع آزاد میشه، گردش آب صورت میگیره، در بعضی مواقع هم بسته میمونه یا ممکنه هم نیمه باز بمونه. این عاملیه که باعث میشه بعضی مواقع خودرو جوش بیاره. همچنین فشنگی آب زمانی که سوکت اون دچار لوز کانکشن باشه یا اتصال بدنه داشته باشه یا خود فشنگی ایراد داشته باشه، این مورد پیش میاد که دمای موتور رو به درستی نشون نده و باعث بشه که فن درستی کار نکنه، قطع و وصل انجام نگیره و یا اصلا پشت آمپر درست نشون داده نشه و همین عاملیه که در واقع شما احساس کنید بعضی مواقع جوش میاره خود، بعضی مواقع جوش نمیاد. راه حلش چیه؟ راه حلش هم اینه که ترموستات رو تعویض کنید، تستش کنید. سنسورهای فشنگی آب هم، سنسور دمای آب یا فشنگی آب هم با دیاگ تست کنید یا
تعویضش کنید. پرسیدن روغن ماشین کم شده ولی نشتی ندیدم. اینکه روغن رو میبینید کم میشه، دور و بر همین سوزوندن روغن باید بگردید. حالا اولش سوپاپ یک طرفه هوا، لوله های جنت بخار روغن، و بعد هم به سراغ بحث کمپرسگیری از موتور که بفهمید ایراد از سیلندر هستش یا ایراد از سرسیلندر هستش، که من البته کمپرسگیری هم توضیح دادم، نحوه کمپرسگیری رو لینک هم بالا میذارم اونم ببینید. خب سوال دیگه که پرسیدن، تابستون که میشه لاستیکا صدا میدن و ماشین نرمی قبل رو نداره. ببین گرما فشار باد رو زیاد میکنه، خب، و لاستیک ها خشکتر میشن. این باعث میشه که شما احساس کنید که یه مقداری صدای اضافه به گوشتون. سلام، من پرایدم. وقتی توی تابستون کولر میگیرم ماشین دیگه راه نمیره، انگار جون نداره. ببینید کمپرسور کولر فشار زیادی به موتور وارد میکنه. توی خودروهای کم توان مثل پراید این فشار احساس میشه، اما این دلیل نمیشه که خودرو جون نداشته باشه، مقدار تاثیر داره. اما اگر سیستم سوخت‌رسانی و جرقه به درستی کار کنه، شمع‌ها، کوئل‌ها، وایرها، سوزن‌ها، کیفیت بنزین به درستی باشه، هیچ گونه مشکلی رو شما نباید احساس کنید. مقدار افت توان داره، طبیعیه، حتی مخصوصا در سربالایی وقتی کولر میگید، اما نباید احساس کنید که ماشین راه نمیره، اصطلاحی که دوست عزیزمون گفتن. بس بنابراین توصیه میکنم به صورت کامل موتور رو سرویس کنید، دریچه گاز رو تمیز کنید، سنسور مپ رو تمیز کنید، شمع‌ها و وایرها رو بررسی کنید و تست‌های لازم از کوئل و بقیه بگیرید. میگه که پژو 405 من توی ترافیک داغ میکنه، فن هم کار میکنه ولی آمپر بالا میاد. این دلیله که ممکنه رادیات رسوب گرفته باشه یا ترموستات در واقع دچار مشکل باشه. شما باید حتما رادیات خودرو رو شستشو بدید، ترموستات رو هم تست کنید. بعضا در ترافیک چون گردش آب بسیار پایین‌تر، دور موتور پایین هستش، گردش آب کمتر هستش، این دلیلیه که موتور داغ میکنه. بنابراین تا یه حدیش طبیعیه، اما اگر مثل همیشه نیست و به صورت طبیعی نیست، به گرفتگی رسوب موجود در رادیات و همچنین جام شدگی ترموستات چک کنید. راهش هم که گفتم شستشو و تست ترموستات هستش. خب تیبا 2 دارم، آب رادیاتورش کم میشه ولی نشتی نمیبینم. کم شدن آب خودرو به هیچ وجه طبیعی نیست. اگر نشتی نمیبینید در خودرو، ممکنه سرسیلندر، واشر سرسیلندر سوخته باشه که توی این خودرو بسیار احتمالش کم هستش. اما شایع ترین دلیلی که من باش مواجه شدم در خودروهای تیبا، ساینا، کویک، درب رادیاته. درب رادیات دچار مشکل میشه. بعضی مواقع هم ترموستات جام هستش و باعث میشه که آب جوش بیاد و در اون منبع انبساط هم آب به جوش بیاد و در واقع دمای اون بیاد بالا و از درب منبع انبساط هم ریزش آب داشته باشیم. درب رادیات چرا شما نشتیش احساس نمی‌کنید؟ چون معمولا زمانی که داغ هستش و تو حرکت هستش این نشتی اتفاق میفته، این ریزش آب اتفاق میفته و این دلیل اون شاید باشه. خب صبحها که هوا خنکه ماشینم بعد استارت میخوره و ریب میزنه. پژو 206 تیپ 2 دارم. ببینید ممکنه سنسور دمای آب مشکل داشته باشه که شایع ترینش هستش. در بعضی مواقع استوپر موتور مشکل هستش که اینو با تستش اینجوریه که شما قبل از اینکه استارت بزنید یک مقدار پا رو روی پدال گاز فشار بدید، بعد استارت بزنید، ببینید با تک استارت روشن میشه. یعنی اگر روشن شد ببینید استوپرتون ایراد داره و باعث میشه چند تا استارت بزنید تا این استوپر عمل کنه، پس استوپر رو عوض کنید. در بعضی مواقع این ایرادی که دوستمون گفته ممکنه به دلیل انژکتورها باشه، انژکتورها درست کار نکنن یا سیم کشی اونها یا خودشون دچار ایراد باشه. بعضی مواقع هم برگشت بنزین به باک داریم. ببینید بنزین باید همیشه پشت سوزنها برای استارت اولیه آماده باشه. یعنی چی؟ یعنی اگر بنزین از ریل سوخت برگشت داده باشه به باک بنزین
به دلیل خرابی در واقع چک والو پمپ بنزین یا سوپاپ پمپ بنزین یا اصلا خب در کل خرابی پمپ بنزین، این بنزین برمیگرده به باد و زمانی که استارت میزنید بنزینی پشت سوزن ها نیست که پاشش پیدا کنه. چند تا استارت هی باید بزنید تا این بنزین برسه به سوزن، بعد با استارت بعدی روشن میشه. خب پراید من بعد از نیم ساعت رانندگی بعد روشن میشه یا اصلا روشن نمیشه. ببینید وقتی یک تایمی رو شما رانندگی میکنید خاموش میکنید بلافاصله میخواید روشن کنید، اگر بعد روشن بشه یا اصلا روشن نشه چند تا دلیل میتونه داشته باشه. اولین دلیل مربوط به داغ شدن قسمت‌هایی که سیمپیچ داره، مثل کوئل یا پمپ بنزین. این دو مورد سیمپیچی دارن که تحت تاثیر دما ضعیف میشه سیمپیچ. دلیل بعدی هم ممکنه سنسور دور موتور باشه. سنسور دور موتور هم تحت تاثیر رانندگی و کثیفی یا گرمای در واقع روی فلایویل باعث میشه که بعد از اینکه گرم بشه این میدان مغناطیسی به درستی کار نکنه. بنابراین پیشنهاد میکنم که اولا تست فشار بنزین ازش بگیرید، دوم از پمپ بنزین، دوم هم کوئل رو تست کنید و در نهایت هم سنسور دور موتور رو سرویس کنید ببینید این مشکل بازم پیش میاد یا نه. ماشین هم وقتی کولر روشنه صدای جیغ از موتور میاد. خب این مشخصه به دلیل تسمه ها هستش. ببینید ممکنه تسمه کولر، تسمه دینام دچار مشکل شده باشه، یا خشک شده باشه یا شل بسته شده باشه یا شل شده باشه. این به این دلیل هستش اگر جنس تسمه تازه هستش، تازه تعویض کردید، با یک رگلاژ یا صفر کردن تسمه ممکنه مشکل برطرف بشه و اگر هم با رگلاژ یا صفر کردن تسمه ایراد برطرف نشه باید اون تسمه رو تعویض کنید. زانتیا دارم وقتی کولر میگیرم فن همیشه روی دور تند، این مشکله؟ نه، الزاما تو زانتیا این عملکرد طبیعیه برای محافظت از موتور و در برابر گرما هستش. اما اگر فنها بیوقفه کار میکنن، چه کولر بگیرید چه کولر نگیرید، یک ایرادی در سیستم وجود داره که باید سیم کشی، رله ها، فیوز ها و خود موتور فن رو بررسی کنید. خب سوال دیگه ای که فرمودن میگه L90 من تابستونا بوی بنزین توی اتاق میاد مخصوصا بعد از خاموش کردن. ببینید زمانی که خودرو رو خاموش میکنید یا صبحها قبل از اینکه میخواید خودرو رو روشن کنید بوی بنزین احساس میکنید، ایراد از کنیستر خودرو هستش. کنیستر که وظیفه تجمیع و جذب بخارات بنزین رو داره اگر پر شده باشه، اگر خراب شده باشه نمیتونه این بخارات بنزین جذب کنه، بخارات پخش میشه در واقع فضای اطراف. همچنین شیر برقی کنیستر هم ممکنه درست کار نکنه و این بخارات جمع شده در کنیستر باعث خرابی کنیستر بشه و این در واقع نشت بخارات به صورت. از طرفی ممکنه شیر برقی کنیستر هم به یک سره کار کنه و این بخارات بنزین یک سره وارد محفظه مانیفود بشه. پس دلیل اصلیش این میتونه باشه. دیگه ماشینم تو گرما خیلی مصرف بنزینش زیاد شده. بله، گرمای زیاد باعث افت راندمان موتوره. در واقع کیفیت بنزین، کولر گرفتن، فشار روی موتور باعث میشه مصرف بالا بره. این یک چیز طبیعی هست. پیشنهاد من چیه؟ پیشنهاد من که سرویس سوخت خودرو رو انجام بدید. فیلتر هوا رو مداوم عوض کنید. سوزن‌های انجکتور رو شستشو بدید و فیلتر بنزین رو هم تعویض کنید. اگر بنزین با کیفیت هم در دسترس دارید حتما در باک بریزید. اگر میتونید هم از اکتان بنزین استفاده کنید. میگن که صدا از زیر کاپوت میاد وقتی ماشین داغه، مثل تق یا قلقل. اولین چیزی که به ذهن من میرسه بعد از خوندن این سوال درب رادیاته. ممکنه صبح که آب رادیاتور می‌خواستید چک کنید درب رادیاتور باز نگه داشتید، نبستید به صورت کامل یا اصلا بسته نشده و این دما وقتی بالا بره جوش بیاد، این صدای تک تک یا از درب رادیات یا از خود رادیات به گوش میرسه. همچنین ممکنه بعضی مواقع هوا داخل سیستم خنک کننده باشه، باید هواگیری کنید. در بعضی موارد هم واتر پمپ دچار مشکل هستش که باعث این صدای تک تک میشه. گفتن که وقتی ماشین داغ میشه یک دفعه گاز نمیخوره، انگار خفه میکنه. ببینید نگفتن نوع ماشین چیه. من اگه میدونستم خیلی بهتر میتونم درجه گازش برقی سیمه یا هرچی. اما اون چیزی که شایع هستش رو خدمتتون عرض میکنم.
وقتی داغ میشه گاز نمیخوره، فشار بنزین پایین یا کوئل ضعیف شده. فشار بنزین رو تست کنید در حالت داغی در همون حالت و کوئل رو هم تست کنید. اما ممکنه به دلیل اختلال سنسور دریچه گاز یا سنسور مبر در اثر گرما باشه. پرسیدن که پراید من وقتی کولر روشنه ماشین میلرزه، مخصوصا رو دور آرام. ببینید همونطور که گفتم کمپرسور کولر فشار میاره دیگه. اگر موتور تنظیم نباشه یا کوئل سالم نباشه یا شمع‌ها و وایرها سرویس نشده باشه و ایراد داشته باشه، باعث لرزش یا سه‌کار کردن موتور میشه. به نظر من بهتره وایرها، کوئل و در واقع استوپر موتور رو هم بررسی کنید، چون ممکن استوپر موتور هم کثیف باشه. میدونید که وقتی کولر میگیرید استوپر موتور یه مقداری دور موتور رو باید ببره بالاتر که گشتاور لازم برای کولر گرفتن خودرو ایجاد بشه. بنابراین استوپر موتور، شمع وایر، کوئل حتما بررسی بشه، یعنی آن عناصری که باعث میشه که خودرو توان بالاتری داشته باشه. ماشین هم وقتی خاموش میشه از کاپوت بخار بیرون میاد. خب این یعنی که خودرو جوش آورده دیگه. وقتی خاموش میکنید بخار از منبع انبساط میزنه بیرون یا از درب رادیات. این به دلیل وجود هوا در سیستم خنک کننده یا گرفتگی ترموستات، جام شدگی ترموستات هستش. هواگیری انجام بدید و ترموستات رو هم تعویض کنید. پرسیدن که وقتی موتور گرمه ماشین جوری استارت میکنه. ببینید ممکنه استارتر یا سنسور موقعیت میلن یا اون سنسور دور موتور در اثر داغی ضعیف شده باشه. همچنین ممکنه فشار بنزین پایین بیاد، برگشت بنزین به باک داشته باشید و نیمسوز شدن کوئل هم تاثیر داره. ضمن اینکه شما حتما باید سنسور موقعیت میلنگ رو شستشو بدید، استارت رو بررسی کنید، در اثر گرما ممکن دچار مشکل شده باشه و همچنین فشار بنزین رو هم سعی کنید حتما بررسی کنید. سوال پرسیدن که ماشینم صبح که روشن میکنم بعد کار میکنه ولی بعد گرم شدن خوب میشه. این احتمالاً مشکل از سنسور دمای آب یا انژکتور باشه، اما اگه نوع ماشین رو میدونستیم خیلی بهتر بود. و در خودروهای جدیدتر با دریچه گازهای برقی و یا خودروهای یورو 4 هستن به بعد، سنسور اکسیژن و سنسور مب بیشترین تاثیر داره. سنسور اکسیژن گرم کنه سنسور اکسیژن تا زمانی که گرم بشه و راه بیفته، سنسور اکسیژن راه بندازه، یه مقدار بد کار میکنه و بعد از اون به درستی کارش انجام میشه. این یکی از این دلایل. بنابراین من پیشنهاد میکنم که یک در همون حالت سر بیاد بزنید، بررسی کنید پارامترها رو، ببینید ایراد دقیقاً از کدوم قسمت هست. سوال پرسیدن که توی سربالایی وقتی کولر روشنه انگار ماشین زورش نمیرسه. خب مشخصه کولر توی شرایط سنگین توان زیادی رو میگیره. خب اگه موتور ضعیف باشه یا سرویس نشده باشه این اتفاق میفته. یعنی چی؟ یعنی در سربالای کولر گرفتن برای ماشینی مشکل ایجاد نمیکنه که سرویس های درستی انجام شده باشه، شمع ها، کوئل، وایر سالم باشن، سوزن ها شسته شده باشه، پمپ بنزین سالم باشه، فیلتر بنزین به درستی تعویض شده باشه در زمان مناسب، روغن موتور مناسب در اون باشه، چون یکی از کارهای روغن موتور پایین آوردن دمای موتور هستش اصلا. و از طرفی در بعضی خودروها زمانبندی سوپاپ ها هم خود روغن تعیین میکنه. اونا که تایپیت های هیدرولیکی دارن یا اونا که سیستم CVT یا VVT دارن، این روغن موتور خیلی مهم هستش. بنابراین پیشنهاد من اینه که موتور رو اوورهال کنید اگر فرسوده شده و حتما قطعات برقی و سنسورها رو بررسی کنید و سلامت اون رو مطمئن شید. قطعا در صورتی که همه این موارد سالم باشه این مشکل برای شما پیش نمیاد. پرسیدن که تو تابستونا یه مایع سبزی از زیر ماشین هم میریزه. این مایع احتمالاً ضد یخ یا آب رادیاتور هستش که به خاطر نشتی شیلنگ یا جنت‌های رادیات هست. اگر زیر پای راننده باشه رادیات بخاری و جنت‌های اون نشتی داره. اگر زیر ماشین هم دیدید که بدونید یک نشتی وجود داره. پرسیدن که تو تابستون وقتی سرعت بالاست و ترمز میگیرن فرمونم میلرزه. خیلی جالبه. ببینید گرمای زیاد باعث میشه در بعضی موارد باعث تاب برداشتن دیسک میشه. خب اگر دیسک ترمز جنس درست و اصلی نباشه این مشکل پیش میاد. در بعضی مواقع هم گرمای زیاد باعث افزایش حرارت بین لنت و دیسک میشه
و در لنت هایی که تهویه هوا در بین اونها صورت نمیگیره این موارد بیشتر است. دیدید بعضی از لنت ها خطوطی از وسط اون رد میشه یا بعضی از دیسکای ترمز، این به خاطر اینکه هوا از اون رد و بدل شه و دما رو کاهش بده. این عامل باعث میشه که مقدار تاب شدگی در دیسک یا لنت به وجود بیاد و باعث میشه که یک مقدار لرزش در هنگام ترمز گرفتن به وجود بیاد. سوال پرسیدم وقتی ماشین گرم شه کولر انگار از کار افتاده و فقط باد گرم میزنه. ببینید ممکنه کمپرسور کولر در اثر فشار زیاد دچار مشکل شده باشه. در برخی موارد سیستم برقی رله ها که بعضی مواقع زیر فرمون هست، زیر داشبورد هست، ممکنه شورت شده باشه. این موارد پیش میاد، ممکن روی دست اندازی افتاده باشه، این رله های کولر افتاده باشه، باد گرم بزنه، باد میزنه ولی کمپرسور کار نمیکنه که خنک بشه. این مواردی هستش که در فصل گرم حتما باید یک همکاران باتری ساز من اون رو چک کنه. سوال پرسیدن که زمانی که کولر میگیرم و خودرو رو خاموش میکنم از زیر خودرو سمت شاگرد آب بیرون میریزه. خب معلومه بله این طبیعی هستش و این به خاطر میعان هستش. زمانی که شما کولر میگیرید از حالت گاز بخار، یعنی حالت گاز به آب تبدیل میشه و این میعان مثل کولر گازی تو خونه اگه دقت کنید یه شیلنگش واسه هستش که این آب میریزه، اون همونه و هیچ موردی نداره و این خیلی طبیعی هستش. خب دوستان اینم از بخشی از سوالات و دغدغه‌هایی که شما در قسمت کامنت ها از ما پرسیدید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. حتما به شما توصیه میکنم هر گونه سوالی داشتید با ما در میون بذارید، سعی میکنیم همه رو جواب بدیم در قسمت کامنت ها. اگر هم چیزی به باقی بمونه در یک ویدیویی مثل همین الان خدمتتون عرض میکنیم. این ویدیو رو لایک کنید، برای دوستانتون بفرستید و امیدوارم که همیشه موفق و مؤید باشید.